زودانزالی بعد از اختلال نعوذ دومین موردی است که ذهن مردان رو به خودش درگیر میکنه و عارضه‌ای است که حتی میتواند باعث جدایی خیلی از زوجین بشه. امروز اومدم تا راهکارهای درمان بدون داروی زودانزالی رو خدمتتون معرفی بکنم و این مشکل رو براتون بیشتر بشکافم. قبلا هم ویدیویی راجع به زودانزالی ساختم و در کانال قرار دادم که حتما در قسمت کارتا قرار میدم اون رو هم مشاهده بکنید و این ویدیو و ویدیوهای سری این موضوع قطعا تکمیل کننده همدیگر خواهند بود. سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان، پوریا هستم و خیلی خوشحالم که بار دیگر افتخار حضور در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم رو دارم. در این چنل هر هفته ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم با آشنایی با انواع بیماری ها قرار داده خواهد شد. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه بهتون کمک کننده باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اونها مطلع بشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید اون رو لایک بکنید و در قسمت کامنت ها من رو از نظرات ارزشمند خودتون بی‌نصیب نگذارید. همچنین اگر به واسطه دکمه تانکس کمکی به چنل بشه، به واسطه گری من و مستقیما از طرف شما به سازمان‌های خیریه‌ای که کمک‌های پزشکی به کودکان یا بزرگسالان ارائه میدند، این کمک‌ها اهدا خواهد شد. اما میپردازیم به مسئله‌ای که میدونم منتظرش هستید تا بشنویدش. اول اینکه بگم زودانزالی چیه، خیلی خلاصه. قبلا هم گفتم، خیلیاتونم میدونید، زمانی که انزال در واقع به اون حدی که زوجین یا خود اون آقایی که دوچار این موضوع هست، اگر مثلا انتظار داره در 5 دقیقه شکل بگیره، در 3 دقیقه شکل بگیره و به نسبت انتظاری که خود فرد همراه با پارتنرش دارند، حالا هر چقدر که در نظر میگیرن، وقتی زودتر از اون این انزال شکل میگیره، قاعدتاً به بیماری زودانزالی خودشون رو دچار میدانند. اما خب قطعاً و یقیناً یک حد معمول پزشکی داره که خب اون روی 5 دقیقه هستش، ولی خب نمیشه به افراد زور کرد که باید تبعیت بکنند از استاندارد پزشکی و خب خیلی از افراد دوست دارند که طولانی تر بکنند این تایم رو. بررسی ها نشون میدن که در حدود 1/3 از مردانی که در فاصله سنی 18 تا 59 سال هستند اختلال انزال زودرس رو تجربه میکنن. در اغلب موارد زودانزالی مردان بین 1 تا 3 دقیقه پس از مقاربت روی میده. اما اگر بخوایم دسته‌بندیش بکنیم، یه زودانزالی مادام العمر یا اولیه داریم که خب از اسمش پیداست که همیشه فرد به اون دوچار خواهد بود. یه زودانزالی اکتسابی یا ثانویه داریم که به این معنیه که شما در طول زندگی جنسی خودتون بارها انزالهای طولانی مدتتری رو تجربه کردید و اخیراً و یا در دوران خاصی دچار اختلال انزال زودرس شدید. اما علائمش که خب دیگه خیلی واضحه دیگه، یک علامت بیشتر نداره و اون هم خود زودانزالیه. اینکه چه عواملی باعث میشن زودانزالی در مردان شکل بگیره: عدم اعتماد به نفس، افسردگی، سابقه سوء استفاده جنسی، چه در قالب سوء استفاده گر و چه در قالب قربانی، احساس گناه، اضطراب، نگرانی از انزال زودرس، استرس درباره برخورداری از تجربیات جنسی محدود، مشکلات عاطفی با شریک جنسی یا نارضایتی از رابطه فعلی، ابتلا به برخی از بیماری‌ها و شرایط جسمانی و بالا و پایین رفتن غیرعادی میزان برخی از هورمون‌ها نظیر تستوسترون یا التهاب پروستات و مجاری ادرار. اینها عواملی هستند که باعث میشن زودانزالی رو. اما چه زمانی باید به پزشک مراجعه بکنیم؟ ببینید، اگر اعتماد به نفستون خیلی از دست رفته است، حتما باید به یک روانپزشک مراجعه بکنید. در موارد دیگری هم که خدمتتون عرض میکنم، باید به روانپزشک یا اورولوژیست مراجعه بکنید. تردید درباره توانایی در برقراری یک رابطه جنسی لذت بخش، قطعا به یک روانشناس یا روانپزشک باید مراجعه بشه.
عدم برقراری روابط صمیمانه با شریک جنسی به یک مشاور رابطه و یا یک سکس تراپیست باید مراجعه بکنید. در مورد انزوای جنسی هم باید به یک روانشناس مراجعه بکنید و در مورد تجربه مداوم زودانزالی در یک بازه زمانی نسبتاً کوتاه ترجیحاً به یک اورولوژیست مراجعه بکنید. این هم درباره سوال بسیاری از افراد که میپرسند آقا به چه پزشکی ما باید مراجعه بکنیم درباره این بیماری. من دیگه کامل و موشکافانه گفتم. اگر ریشه روانی داره به روانپزشک و اگر ریشه در واقع احساس میکنید پزشکی داره به اورولوژیست مراجعه بکنید. توصیه بهتر اینه که ابتدا به اورولوژیست مراجعه بکنید و اگر مشکل حل نشد بعد به روانشناس مراجعه بکنید. اما اگر با تکنیک های رفتاری بخواید خودتون رو درمان بکنید در مورد زودانزالی، خودارضایی پیش از برقراری رابطه جنسی توصیه میشه. استفاده از سبک ها، حالت ها، الگوهای رفتاری و روش های قرارگیری مختلف برای به تأخیر انداختن انزال، پرهیز از مقاربت در بازه های زمانی از پیش تعیین شده در واقع توصیه میشه. در مورد درمان زودانزالی با استفاده از خودارضایی توصیه میشه که 1 تا 2 ساعت قبل از برقراری رابطه جنسی شما در واقع این کار رو انجام بدید، اما ممکنه که این کار به نعوذ شما صدمه بزنه. راهکار بهتر تمرینات کگل یا تمرینات کف لگن هستش که در ویدیوهای مختلف خودم بارها گفتم، یا تمرینات کگل در واقع که اگر سرچ بکنید راجع بهش چه به فارسی و چه به انگلیسی قطعا میتونید خیلی راحت ببینید که چه شکلی است و اینجا دیگه من وقت رو برای توضیح انجام این حرکات هدر نمیدم. قبلا هم گفتم تکنیک هایی که داریم مثل تکنیک استاپ استارت، اینکه شما شروع بکنید، قطع بکنید، دوباره برای یک مدت کوتاهی شروع بکنید، قطع بکنید و تا قبل از رسیدن به انزال هی در واقع منقطع بکنید رابطه رو تا زمانی که بتونید انزال خودتون رو طولانی تر بکنید. اما مورد دیگه استفاده از کاندومه که معمولا حساسیت حالت تناسلی رو میتونه کاهش بده و یک سری از کاندوم ها هم کاندوم تأخیری هستند که آغشته هستند به بی‌حس کننده ها و میتونند با بی‌حس کردن اندام تناسلی مرد انزال رو به تأخیر بندازن. همچنین میتونید از کرم بی‌حسی موضعی و یا اسپری لیدوکائین هم استفاده بکنید. اما در بین تمام این راه‌هایی که خدمتتون عرض کردم تمرینات کگل از همه موثرتر و بی‌ضررتره، چون راهکارهای دیگه میتونه در نعوذ اختلال ایجاد بکنه. اما در صورتی که نعوذ شما به مشکل نمیخوره، بهترین راهکار در واقع کوتاه مدت خودارضایی پیش از رابطه جنسی هست اگر میخواید بدون دارو درمان بکنید. در ویدیوی بعدی به درمانهای گیاهی زودانزالی خواهم پرداخت و امیدوارم تا اون موقع سالم و سلامت باشید و چنل ما رو دنبال بکنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.